منطقه 12 تهران به عنوان قلب گردشگری پایتخت ایران شناخته میشه، جایی که سالها پیش تاریخ و زندگی کهن پایتخت نشینان را در هم تنیده بود. این منطقه واقع در مرکز شهر تهران با مساحتی فراتر از 91 کیلومتر مربع به عنوان قدیمی ترین منطقه شهر شناخته میشه. این منطقه از شمال به خیابان انقلاب، از شرق به خیابان 17 شهریور، از جنوب به خیابان شوش و از غرب به خیابان‌های حافظ و وحدت اسلامی محدود میشه. در گوشه‌ای از پایتخت چنار زنده‌ای نفس می‌کشه که عمری بیش از پیدایش پایتخت داره. در واقع این چنار از زمانهای دوری که هنوز در تهران آثاری از شهرنشینی پیدا نبود، همه چیز را زیر نظر داشته و تنها شاهدیه که تاریخ تهران رو از 900 سال پیش تا کنون دیده و اگه زبان بگشاید حتما خاطرات شنیدنی رو از روزهای تیره و تاریک تا طلوع سپیده تعریف میکنه. جالب این درخت توی این تهران بزرگ دود گرفته هنوزم زنده است و داره نفس میکشه. 800 سال پیش تهران تنها روستای بزرگی بوده که بین شهر بزرگ ری و کوهپایه‌های البرز قرار داشته. این روستا در زمان صفویه به علت بقعه سید حمزه در شاه عبدالعظیم مورد توجه قرار گرفت. نخستین بار شاه طهماسب صفوی هنگام گذر از تهران باغ و بستان‌های فراوانی می‌بینه و این شهر رو میپسنده و دستور میده برج و بارو و خندق اطراف اون بکشن. آقا محمد خان در سال 1286 هجری شمسی تهران رو به عنوان پایتخت برمیگزینه که موجب تحول در تهران میشه. زمان رضا شاه برج و باروها و بسیاری از ساختمان‌های قدیمی رو تخریب کردند و ساختمان‌های مدرن جایگزین اونها شده. در دوره پهلوی دوم و همچنین پس از انقلاب تهران به سرعت توسعه پیدا کرد و حال هسته شکل‌گیری تهران قدیم در غرب تهران با عنوان منطقه 12 جای گرفته. قصه باغ ملی از زمان سلطنت فتحعلی‌شاه قاجار آغاز شد، زمانی که میدان مشق مکانی برای رژه و تمرین‌های نظامی بود. بعد از کودتای سال 1299 هجری شمسی و سلطنت رضاشاه پهلوی، نظامی‌ها به خارج از تهران منتقل شدند و در این بین میدان مشق بلااستفاده ماند. بعد از مدتی طرحی تحت عنوان برپایی نخستین باغ همگانی در تهران باعث شد که نام این میدان از میدان مشق به میدان باغ ملی تغییر کند. پیش از آن که میدان آزادی ساخته شود، سردر باغ ملی که ورودی میدان مشق بود به عنوان نماد پایتخت شناخته میشد. امروزه نیز در باغ ملی همه چیز رنگ و بوی تاریخ داره. منطقه 12 تهران در زمینه آب و هوایی با یک اقلیم نیمه خشک و معتدلی مواجه. تابستان‌ها در این منطقه گرم و خشک و زمستان‌ها ملایم بوده. دمای هوا در تابستان‌ها بالا و معمولاً بین 22 تا 37 درجه سانتیگراد قرار داره، اما زمستان‌ها نسبتاً ملایم بوده و دما در حدود 1 تا 12 درجه سانتیگراده. در میان آثار تاریخی گذرگاه‌های کهن، کاخ گلستان همچون نگینی قرار گرفته. معابر سی‌تیر، ناصر خسرو، پامنار و دیگر گذرهای ارزشمند این مجموعه گواه رد پای زمان در این منطقه هستند. در میان گذر امامزاده یحیی که سنگ فرش‌هایش رد پای گذشتگان را طنین انداز می‌کنه، کهنسال‌ترین درخت چنار تهران قد علم کرده. به سان نگهبانی خاموش که چشمانداز همیشه در حال تغییر منطقه رو تماشا می‌کنه. موزه‌ها به عنوان نگهبانان میراث، فرهنگ و سنت ایستادند. موزه ایران باستان، جواهرات ملی، سکه، فرش، سفالینه و آبگینه پنجره‌ای به گذشته و هنر غنی ایرانی است. اما منطقه 12 چیزی فراتر از تاریخ مصوره. او یک موجود زنده که فعالیت در رگ‌های اون جاریه. به عنوان مثال لاله‌زار، خیابانی که در گذشته با تئاترها و سینماهای خود شناخته می‌شده، امروزه با چلچراغ‌های درخشان آراسته شده و خیابان‌های ری و امیرکبیر که امروزه بورس لوازم خانگی و لاستیک و وسایل مربوط به خودرو میباشند. این منطقه همچنین بسیاری از بناهای شاخص دیپلماتیک و حکومتی و آموزش را در خود جای داده. دانشگاه هنر تهران،
سفارتخانه‌های روسیه، آلمان، ترکیه و انگلیس در این منطقه قرار گرفتند. ساختمان مجلس، وزارت امور خارجه، بانک مرکزی تنها چند نمونه از ستون‌های اداری منطقه هستند که در این منطقه جای خوش کردند. اما در میان هرج و مرج شهری و عظمت تاریخی منطقه 12 آرامش در شش‌های سبز منطقه جریان داره. پارک شهر که در بخش شمالی و پارک حقانی که در بخش جنوبی منطقه قرار داره، طبیعت شهر خاکستری پرهیاهو را در آغوش گرفته و نفس تازه به اون میده. امروزه به سختی میتونیم اثریت دو قنات باستانی که روزگار آب حیات در اونها جریان داشته پیدا کنیم. میان این همه هیاهو رد پاهایی را می‌بینیم، رد پاهایی که می‌خواهیم آنها را دنبال کنیم و مقصد را بیابیم، غافل از اینکه به خودمان میرسیم. تاریکی، ناامیدی، ناامنی، لباسهایی هستند که بازار در شب به تن می‌کنه. بازاری که در روز پر از زندگی و امید است و به قول قدیمی‌ها ضربان قلب شهر است، اما در شب خانه ای را می‌بینیم که روزی مرواریدی بود در دل صدف، اما امروز، امان از این امروزی که بدتر از دیروز است. این خانه ها چه خوشی‌ها و ناخوشی‌هایی را در خود دیدند، اما امروز صاحبان خود را گم کردند و خود را به سرنوشت تلخی که در آن دچارند سپردند. کوچه‌هایی که سال‌هاست دیگر عاشقی در آن قدم ننهاده. دلیل را پرسیدیم، جواب یک کلمه بود: حفظ بافت تاریخی. اما حتی نتوانست صاحبان خانه ها و اهالی محله را در خود حفظ کند. گاهی تصمیمات غلط یک محله را از بین میبرد با تمام خاطرات آن. اهمیتش زیاد تعریفی نداره. روزی نمیشه که اینجا تو این کوچه پس کوچه ها خفتگیری نکنن. حالا یا موبایل میگیرن یا پول میزنن. این بافت قدیمی اینجا اجازه ساخت و ساز نمیدن. بعد مردمای قدیمی اینجا هم اکثرا به خاطر اینکه محلیت یه خود ضعیف شده، خراب شده و اینا، این خونه های قدیمیشون رو رهن و اجاره دادن، هم رفتن. آره اینجا افتاده اکثرا دست افغانی‌ها این خونه های بزرگ رو رهن و اجاره میکنن، هم حالت تولیدی براشون داره، هم تو زندگی میکنن. اصلا بافت قدیم محل رو از بین بردن. ازدحام دلالان ارز در بازار دور از انتظار نیست. دستفروشانی که حضور آنها از هر زمانی بیشتر شده. برای مهار موج بی‌امان ترافیک، دولت محدودیت‌های طرح ترافیک را در ساعات شلوغ اعمال کرده. با این حال معابر همچنان از جمعیت و شلوغی خودروها سرریز میشن. عابرین، اتومبیل‌ها و به خصوص موتورسیکلت‌ها در هم آمیخته و منظری مه‌آلود از حرکت ایجاد می‌کنند. این سیلاب جمعیت منطقه را به عرصه‌ای از هیاهو تبدیل می‌کند که در آن پیاده‌روی به یک عمل استقامتی بدل میشه. همنوایی ناخوشایند موتور خودروها و هیاهوی اسفالت در هم آمیخته آرامش رهگذران را در این ترافیک بی‌وقفه غرق میکنه. حتی هوا هم از یورش وسایل نقلیه در امان نیست. ترافیک سنگین و توپوگرافی منطقه که در بخش‌های پستر تهران قرار دارد با هم توطئه کردند تا واقعیت تلخ دیگری را نمایان کنند. واقعیت ناگوار این است که منطقه 12 اغلب پایین‌ترین شاخص کیفیت هوا را به خصوص در روزهای سرد زمستانی به ثبت می‌رساند و سلامتی سالمندان، کودکان و اقشار آسیب‌پذیر را به خطر می‌اندازد. اما اینها تنها مهاجمان نامرئی نیستند که در مرزهای قلمرو منطقه کمین کردند. زباله‌ها و سیستم‌های فاضلاب معیوب پیاده‌روها را به صحنه‌ای برای رویارویی با ارتش موش‌ها بدل ساختند.
در این پورتره از تضادها جوهره منطقه 12 نهفته است. تلاقی چالش‌ها و فرصت‌ها، جایی که آرزوی شکوفایی بر تقدس زندگی مشترک سایه افکنده است. اما در میان این سایه‌ها بارقه‌هایی از امید نمایان می‌شود. شبکه حمل و نقل عمومی که تار و پود خود را در جای جای منطقه تافته، راه نجاتی از هرج و مرج خودروها وعده می‌دهد. اتوبوس‌ها، شبکه BRT، مترو و تاکسی‌ها مهمترین مراکز منطقه را به هم متصل می‌کنند. چه بسا ایستگاه‌های مترو نزدیکترین عناصر به دروازه‌های کهن شهر تهران باشند که روزگاری پذیرای جریان عظیمی از مردم بوده و به شهر نفس زندگی دمیده‌اند. در قلب شهر تهران بازار بزرگی وجود دارد که هر روزه میزبان صدها نفر از مردم است. بازار بزرگ تهران جایگاه ویژه‌ای در قلب شهر به خود اختصاص داده است. این بازار به عنوان نقطه‌ای مرکزی در شهر زندگی و انرژی را به نقاط مختلف شهر منتقل می‌کند. بازار بزرگ تهران با تاریخچه و فرهنگ خود هر بار که وارد آن می‌شوید شما را به دنیای جذاب و متفاوت هدایت می‌کند. بازار بزرگ جایی است که شما را به زمانهای گذشته باز می‌گرداند و در عین حال به شما احساس زنده بودن و پویایی شهر را القا می‌کند. اینجا جایی است که زندگی در تهران به شکلی فراتر از یک شهر عادی تجربه می‌شود و همه چیز با رنگ و بوی خودش در این بازار زنده می‌شود. با گذشت زمان و ورود به ساعات اوج بازار همه چیز تغییر می‌کند. انبوهی از مردم با شور و شوق در کنار هم قدم می‌زنند. همه جا پر از رنگ و بو و آشوب است. از هر کجا نگاه می‌کنید می‌بینید که مردم در حال خرید و فروش و مذاکره هستند. اینجا جایی است که عطر و طعم زندگی اجتماعی تهران را به شما القا می‌کند. اما در کنار این همه شور و هیاهو، بازار بزرگ تهران همچنان تاریخ و فرهنگ را در خود جای داده است. معابر سنگفرش بازار شاهد تکاپوی قدم‌های صدها سال پیش هستند و روح بازار بزرگ تهران در همه جوانب آن مشاهده می‌شود. معماری زیبا و تاریخی ساختمان‌ها، محصولات دستساز و قدیمی در حجره‌ها، صدای موسیقی و بوی خوراکی‌ها، همه با هم بازار را به مکانی خاص و جذاب تبدیل کردند. در هسته مرکزی ساختار فضایی منطقه، پارک شهر قرار دارد و بافت تجاری در اطراف آن تنیده شده است. در همین بخش تجاری، چندین هسته فضاهای دولتی، حکومتی و تشریفاتی قرار دارند. لایه پیرامون این منطقه به سکونت اختصاص پیدا کرده است. خیابان‌های فردوسی و خیام در واقع نقش محورهای عمودی این ساختار را دارند و میدان امام خمینی یا توپخانه سابق در مرکز این منطقه جای گرفته است. کاربری‌های تجاری به راسته‌های مختلف و متنوع بازار اختصاص دارند. بسیاری از این کاربری‌ها و فعالیت‌ها با منطقه 12 و میراث تاریخی کهن آن ناسازگار هستند. محدوده مرکزی بازار تهران و خیابان 15 خرداد پیاده‌راه اعلام شدند و سبز میدان به عنوان یکی از فضاهای عمومی مهم این بخش در استخوان‌بندی فضایی منطقه نیز نقش پررنگی داشته است. همینطور مسجد بازار که به مسجد شاه معروف است، نقش مهمی در رویدادهای سیاسی و اجتماعی و تاریخی شهر تهران و ایران داشته است. از دیگر میادین مهم این منطقه میتوان به میدان بهارستان اشاره کرد. این میدان نیز نقش مهمی در تاریخ ایران ایفا کرده است. در این روایت تصویری صادقانه از منطقه 12 تهران ارائه شده. با وجود تمامی مشکلات و چالش‌هایی که با این منطقه همراه است، همچنان به عنوان نبض حیاتی شهر شناخته می شود. با تمام کاستی‌ها، نوری از امید و تعلق در رگ‌های این منطقه وجود دارد که نشان دهنده زندگی پرحیات و پویا در قلب تهران می باشد.